Hello. سلام. And we're back in the Haggai series. برگشتیم با یک ویدئوی دیگه در رابطه با همین سری مجموعه جدید در رابطه با حجی. You'll really want to watch the first video for the background to this video. قبل از اینکه این ویدیو رو نگاه کنید حتما ویدئوی قبلی رو که مقدمه‌ای هستش بر کتاب حجی و گفته بودیم رو حتما اول تماشا کنید. But just quickly to give the context. ولی قبل از اینکه بخوایم شروع کنیم به کتاب حجی و بخونیمش اول خیلی خلاصه‌وار یک مقدمه‌ای بهتون میگیم. The book of Haggai is set at a time when the Jews are meant to be rebuilding the house of God in Jerusalem. کتاب حجی در زمانی نوشته شده که اون موقع بنی اسرائیل قرار بود معبد خدا رو در اورشلیم بسازن از نو. They'd been given permission by King Cyrus to do it. پادشاه کوروش بهشون این اجازه رو داده بود که کار بازسازی رو شروع کنن. But as we saw last week, it said the people stopped them for years. Their enemies in the land, they stopped them. ولی توی ویدئوی اول توی این مجموعه با هم در رابطه با این قضیه خوندیم که مردمای اون سرزمین یعنی دشمناشون جلوی کار بازسازی معبد رو گرفتن و نذاشتن که این کار رو انجام بدن. And it wasn't until Haggai started prophesying in the second year of Darius that they started to build. و کار بازسازی معبد رو کلاً کنار گذاشته بودن تا سال دوم از پادشاهی داریوش و وقتی که حجی نبی اومد براشون پیشگویی کرد و تازه اون موقع شروع کردن به ساختش. And under Haggai's influence, they built and finished the temple. و یعنی حجی نبی بودش که با تأثیر کلامش بر اونها تونستن کار ساخت معبد رو شروع کنن، ادامه بدن و به پایان برسونن. So in the book of Haggai, we can see what Haggai actually said. حالا میخوایم کتاب حجی رو با هم بخونیم و ببینیم در واقع چی بهشون گفت. And the book of Haggai has 4 prophecies in. توی کتاب حجی 4 پیشگویی توسط این نبی نوشته شده. And in this video, we're looking at the first prophecy, which is the whole of chapter 1. توی این ویدیو قراره اولین پیشگویی این کتاب رو با هم بخونیم که کل باب یک کتاب حجی هستش، صفحه 1227. And time period wise, it's at the end of August in the year 520 BC. و اگه بخوایم زمان پیشگویی اول رو هم با تقویم امروزی بگیم که قابل درک‌تر باشه میشه تقریبا انتهای ماه آگوست سال 520 قبل از میلاد. So let's see what Haggai said to encourage the people to start building again. بیان حالا با هم بخونیم ببینیم حجی نبی چی بهشون گفت که تشویقشون کرد که اینها کار ساخت معبد رو شروع کنن. Verses 1 and 2. باب یک کتاب حجی هستیم، 2 آیه اولش رو میخونیم. در سال دوم داریوش پادشاه در نخستین روز از ماه ششم کلام خداوند به واسطه حجی نبی به زروبابل فرزند شعلتیل فرماندار یهودا و نیز به یهوشع فرزند یهوساداق کاهن اعظم رسید. خداوند لشکرها چنین می‌فرماید: این قوم میگویند هنوز زمان بازسازی خانه خداوند فرا نرسیده است. So it says Haggai is sent to the ruler Zerubbabel and the high priest Joshua. پس میگه که حجی نبی فرستاده شد رفت پیش فرمان رواشون که زروبابل بود و کاهن اعظمشون که یهوشع بوده. And the message, it doesn't seem as if God is happy. و پیامی هم که این نبی بهشون میده، پیامی که از سمت خدا بهشون میده، به نظر میرسه که خدا از دستشون خوشنود نیست. Because in verse 2 he says, this is what God says. توی آیه 2 گفته که خدا بهشون این رو گفته. And what God said was, these people are saying the time hasn't come to build my house yet. و خدا میگه که این آدم‌ها گفتن که هنوز زمان بازسازی معبد خدا فرا نرسیده. So it doesn't seem as if God is happy. پس به نظر میرسه که انگار خدا از دستشون خوشنود نیست. And we see this again in verses 3 and 4. و بعد توی آیات 3 و 4 هم اگر ببینیم همین تکرار میشه. آنگاه کلام خداوند به واسطه حجی نبی نازل شده گفت: آیا اکنون زمان آن است که خود در خانه‌های مجلل خیش ساکن شوید و این خانه ویران بماند؟ So God definitely isn't happy. پس قطعاً می‌بینیم خدا خوشنود نیست از دستشون. He says, you've all got your houses all built up, so why is my house, my temple, why haven't you built it? بهشون میگه خونه‌های خودتون رو مجلل ساختید و آماده است و دارین توش زندگی میکنید، چرا معبد من هنوز ساخته نشده؟ Now,
Is God being harsh? آیا به نظر خدا داره اینجا سرسختانه رفتار میکنه؟ In the last talk we saw that the Jews had enemies who were working against them. توی ویدئوی قبل با هم دیدیم که دشمنهای یهودی‌ها اومدن، کسانی که مخالف با اونها بودن. It says the people did things to stop them. They maybe intimidated them. و میگه که و با هم خوندیم تو اون ویدیو که این آدم‌ها اومدن، دشمنانشون اومدن کاری کردن که جلوی ساخت معبد رو بگیرن و کاری کنن که اینا نسازن معبد رو. And it says they bribed officials as well. و حتی کاری کردن یه سری مشاورهایی رو بر ضد اونها اجیر کردن که بیان و جلوی کار ساخت ساز اونها رو بگیرن. And in the last talk, we saw it looked as if the Jews had a good excuse or a good reason why they hadn't been building. و تو ویدئوی قبلی با هم دیدیم که به نظر میرسه که انگار یهودی‌ها بهونه خوبی داشتن که کار ساخت و ساز رو انجام ندن. But God doesn't seem to think it's a good reason. ولی به نظر میرسه که از دید خدا این دلیلی که بنی اسرائیل آوردن دلیل خوب و مناسبی نبوده. God thinks they should have been building. خدا فکر میکنه که اینها میبایست کار ساخت و ساز رو شروع کرده باشن. And we can see more of this when we read verses 5 and 6. که حالا آیات 5 و 6 رو هم بخونیم باز ادامه پیدا میکنه و میبینیم خدا چی میگه. First of all, verse 5. اول آیه 5 رو میخونیم. پس حال خداوند لشکرها چنین میگوید به راههای خیش نیک بیندیشید. So God says to the people, come on, let's have a think about what you're doing. خدا بهشون میگه که فکر کنید ببینید چی کار دارید میکنید. And then he tells them what to think about in verse 6. و بعد تو آیه 6 بهشون میگه که به چی فکر کنن. بسیار کاشته اید ولی کم درویده اید. میخورید اما هرگز سیر نمیشوید. مینوشید اما هرگز سیراب نمیگردید. میپوشید اما گرم نمیشوید. و آن که مزد میگیرد مزد خود را در کیسه سوراخ مینهد. So it looks as if the people hadn't been having a good time in these years they weren't building. پس یعنی به نظر میرسه که توی اون سالهایی که کار ساخت و ساز رو انجام نمیدادن مردم زمان خوبی نداشتن و دوران خوبی رو سپری نکرده بودن. They were planting a lot but weren't getting much back. کارهای کشت و کار انجام میدادن ولی محصول زیادی ازش برداشت نمیکردن. It seemed they were hungry and thirsty. Maybe they weren't getting enough food. و حتی به نظر میرسه با توجه به این آیات که گشنه و تشنه هم بودن، یعنی گویا غذای کافی به دست نمی آوردن. God is saying to them, your life hasn't been good the last few years. خدا داره بهشون اینجوری میگه که زندگیتون توی این چندین سال اخیر خوب نبوده. In other words, God's saying, why do you think it hasn't been good? به عبارت دیگه داره ازشون میپرسه که چرا فکر میکنید زندگیتون خوب نگذشته توی این سالهای اخیر؟ And we actually find out it hasn't been good because God has made it that way. حالا ادامهش رو اگر بخونیم متوجه میشیم زندگیشون تو سالهای اخیر خوب نبوده چون خدا کاری کرده که اینطور بشه. And we can see it if we read verses 7 to 9. آیات 7 تا 9 رو میخونیم و متوجه میشیم منظور چیه. خداوند لشکرها چنین میفرماید به راههای خیش نیک بیاندیشید، بر فراز کوهها برآمده چوب بیاورید و این خانه را بنا کنید تا از آن خوشنود شوم و جلال یابم. این از فرموده خداوند. بیش از اینها انتظار داشتید اما بنگرید که چه اندک حاصل آمد و آنگاه که همان اندک را به منزل بردید بر آن دمیدم و برباد شد. چرا؟ خداوند لشکرها می‌فرماید به سبب خانه من که ویران مانده است، در حالی که شما هر یک به خانه خیش مشغولید. So in verse 7, God says again, look, have a think. پس توی آیه 7 خدا بهشون دوباره میگه فکر کنید به کاراتون. Then he gives them an order in verse 8. و بعد تو آیه 8 بهشون یک دستوری میده. He says, get wood and start building my temple, my house. بهشون دستور میگه که چوب بردارین، شروع کنید و خونه من رو برام بسازید. Do this so you will honor me and you'll give me pleasure. این کار رو انجام بدید و با انجام این کار من رو خوشنود کنید و به من جلال بدید. Then in verse 9 again, he makes reference to them having a bad time, saying you expected lots, but you didn't get it. و بعد توی آیه 9 بهشون میگه در مورد زمان سختی که داشتن بهشون یادآوری میکنه و میگه که انتظار بیشتر داشتید ولی کمتر از اون چیز به دست آوردید. And God says, I caused this. و بعد خدا بهشون میگه که من دلیل اینها هستم که اینقدر کم برداشت میکردید. Why? چرا؟ He says, because
My house is lying in ruins while you're spending lots of time building your own houses. دلیلش رو هم خدا در انتهای آیه بهشون میگه چون خونه من هنوز ویران مونده ولی شما دارین خونه های خودتون رو بنا میکنین و مجللش میکنین. And then verses 10 and 11. حالا آیات 10 و 11 رو میخونیم. از این رو آسمان ها بر فرازتان شبنم را باز داشتند و زمین نیز محصول خیش را و من بر زمین ها و کوه ها خشکسالی فراخوانده ام و نیز بر غله و شراب تازه و روغن و بر هرچه زمین می رویاند و بر انسان و حیوان و بر تمامی مهنت دست ها. So God says again, I'm the one who caused the drought. I'm the one who stopped you getting the crops. پس خدا بهشون میگه که منم که باعث این خشکسالی شدم، منم که باعث شدم شما محصولی برداشت نکنین. So to sum up all those verses we've just read, اگه بخوام خیلی خلاصه وار همین آیاتی رو که تا اینجا خوندیم رو بگیم که چی بوده، God says to the people through the prophet Haggai, خدا توی این آیاتی که تا اینجا خوندیم از طریق حجی نبی به مردم این حرف ها رو میگه. he says, I know you've been having a hard time not getting crops. You've had droughts. It's been a hard time. بهشون از طریق این نبی میگه که میدونم زمان سختی رو گذروندین تو این چند سال اخیر. محصولی رو برداشت نکردین و خشکسالی بوده و اون طوری که میبایست سیر نشدید. And God says, I caused this deliberately. و بعد خدا بهشون میگه که من خودم باعث شدم که این اتفاقات براتون بیفته و عمدن این کارها رو کردم. And he caused this because the people didn't build his temple. خدا این کار رو عمدن کرده بود چون مردمانش کار ساخت معبد رو شروع نکرده بودن. God isn't cruel. God doesn't do something without a reason. میدونیم که خدا ظالم نیست و کاری رو بی‌دلیل انجام نمیده. I think what we're seeing is that the people didn't build God's house not because they were scared, but because they just didn't care. به نظرمون به این خاطر مردم کار ساخت معبد رو شروع نکردن چون که اهمیتی نمیدادن، نه به این خاطر که ترسیده بودن و این کار رو نمیکردن. And if we think about what we looked at last week, this is very true. و اگر با توجه به چیزهایی که هفته گذشته تو ویدئوی اول هم دیدیم اگر دقت کنیم میبینیم که این قضیه درست هم هست. Yes, it's true their enemies were bribing officials around them. درسته که دشمنانشون یه سری مشاورای دروغین رو بر ضدشون اجیر کرده بودن. And yes, maybe they were a bit intimidated by the people. و درست هم هست که به خاطر اطرافیانشون یه مقدار وحشت زده شده بودن. But remember the first thing we read in Ezra chapter 1. ولی یادتون باشه اولین چیزی رو که در عزرا باب 1 خوندیم. The most powerful man in the world, Cyrus, the king of Persia, had specifically sent a letter to his whole empire saying these Jews are allowed to rebuild the temple. توی باب 1 کتاب عزرا توی ویدئوی اول نگاه کردیم و دیدیم که قدرتمندترین مرد اون سرزمین یعنی کوروش که پادشاه پارس بود نامه‌ای نوشت و این دستور رو کتباً به تمام اون سرزمین نوشت که به بنی اسرائیل اجازه ساخت معبد خدا رو بدن. And he'd actually ordered all the people in his empire to help them if they needed it. و حتی کوروش به تمامی امپراتوری دستور رو داد که حتی تو کار ساخت معبد به هر چیزی هم که احتیاج دارن نیازهاشون رو هم حتی برآورده کنن براشون. And he said, I'm doing this because God told me to, because God wants the people to rebuild the house. کوروش این رو گفت برای این اجازه رو بهتون میدم چون خدا به من این رو گفته. خدا از من خواسته که به شما اجازه ساخت خونش رو بدم. You can read that for yourself in Ezra chapter 1 verses 1 to 4. که اگر دوست داشته باشین عزرا باب 1 4 آیه اول رو اگر بخونید میبینید که کوروش این حرف ها رو زده بود. So the people didn't have a good excuse. پس یعنی مردم بهونه‌ای که آورده بودن بهونه خوبی نبود. If they really wanted to build the house, they could have written to Cyrus and said, you know you told everyone to help us. Well, they're not. اگر واقعاً قصدشون ساخت خونه خدا بود، با وجود تمامی مخالفت‌ها میتونستن فقط یه نامه بنویسن به کوروش که پادشاه اونجا بود و بهشون بگن که تو به ما اجازه این کار رو دادی پس چرا مردمانت به ما اجازه نمیدن و مخالفت میکنن با ما. And then Cyrus would have told the people, look, let them build or you'll be in trouble. و مطمئناً کوروش با خوندن اون نامه به آدمهاش بهشون میگفتش که بهشون اجازه ساخت این معبد رو بدین و
بهشون میگفتش که مخالفت نکنید با بنی اسرائیل. The simple fact is, if the people had really wanted to build the temple, they could have made it happen. این یه حقیقت ساده است. اگر واقعا بنی اسرائیل میخواستن این کار رو انجام بدن، راه داشتن برای انجام این کار. But they didn't, because instead they wanted to focus on building their own houses. ولی خب این کار رو نکردن، چون میخواستن بیشتر تمرکز کنن رو کار ساخت و ساز خونه‌های خودشون اونجا. God says that to them. He says, you're building your own houses, what about mine? خدا هم بهشون میگه خونه‌های خودتون رو مجلل ساختین، خونه من چی؟ And he sent this drought and these hard times maybe to make them think, to jolt them into seeing they were doing wrong. واسه همین هم خدا این کار رو کرد که خوشسالی بیاد سراغشون و محصول کمی برداشت کنن و این سختی ها رو بکشن تا شاید اینطور فکر کنن به کاری که کردن. But it didn't work. They just kept not building God's house even though their lives were hard. ولی خب نتیجه ای نداد. اونها اصلا فکر نمی‌کردن به کارشون. حتی با وجود اینکه زندگیشون سخت‌تر شده بود، باز هم تمام تمرکزشون رو خونه‌های خودشون بود و خدا و خونه خدا رو فراموش کرده بودن. Until God has to send Haggai specifically to say to them, start building, you're doing wrong. تا جایی که خدا نبیش رو، حجی نبی رو میفرسته براشون تا دیگه مستقیما توسط حجی نبی بهشون بگه که دست بردارین از این کار، شما دارین به مسیر اشتباهی میرین. And then they actually start to do some stuff. و تازه اینجا بود که این مردم بنی اسرائیل شروع کردن که این کارایی بکنن. So verse 12. حالا یه 12 باب 1 رو میخونیم. آنگاه زروبابل فرزند شعلتیل و یهوشع فرزند یهوصاداق کاهن اعظم و تمامی باقی ماندگان قوم به صدای یهوه خدای خیش گوش فرا دادند و به سخنان حجی نبی نیز، زیرا که او را یهوه خدایشان فرستاده بود و قوم از خداوند ترسیدند. So the rulers and the people here, and they see they've done wrong. پس همه اون فرمانده ها و آدمای اونجا متوجه اشتباهشون شدن. And it says they start to obey God. و شروع کردن که اطاعت کنن از دستور خدا. And finally verses 13 to 15. حالا آیات 13 تا 15 رو میخونیم. آنگاه حجی پیام‌آور خداوند پیام خداوند را به قوم بیان کرده گفت: خداوند می‌فرماید من با شما هستم و خداوند روح زروبابل فرزند شعلتیل فرماندار یهودا و روح یهوشع فرزند یهوصاداق کاهن اعظم و روح تمامی باقی ماندگان قوم را برانگیخت و آنان آمده به کار بر روی خانه یهوه خدای خیش خدای لشکرها پرداختند. این در دومین سال داریوش پادشاه در روز 24 از ماه ششم رخ داد. So we see they actually, once they start doing it, God sent another message to Haggai saying, now I am with you. پس می‌بینیم که اون لحظه‌ای که شروع کردن به کار ساخت خانه خدا دوباره پیام دیگه از طرف حجی نبی به گوش مردم میرسونه و بهشون میگه که الان دیگه با شما هستم. And they start to build the house and they're really going for it now. و مردم هم الان دیگه واقعا مصمم شروع کردن به کار ساخت خونه خدا. That's prophecy 1. این اون پیشگویی اول بودش. The next video we'll look at prophecy 2. توی ویدئوی بعدی پیشگویی دوم این نبی رو میخونیم. But there's an important lesson to learn from this. ولی یه درس مهمی میتونیم از این پیشگویی بگیریم. We aren't building a physical temple like these people were. ماها مثل این بنی اسرائیل که تو این زمان قرار بود یه خونه واقعا برای خدا بسازن، ماها تو زندگیمون یه خونه فیزیکی نمیسازیم. But we do have a house to build. ولی ماها هم خونه هایی برای ساخت داریم. The house of God is the church, the body of believers. میدونیم که خونه خدا الان همون کلیساست، یعنی بدن ایماندارها، یعنی جمع ایماندارا. And God expects us to build it. و خدا از همه ماها انتظار داره که این رو بسازیمش. To build it by working hard to preach the word and bring new people to the house. با سخت کار کردن و بشارت دادن و آوردن آدم‌های جدید به سمت کلیسا این کار رو بکنیم و این خونه خدا رو که بدن ایمانداراست رو بسازیم. To work hard in the church, teaching each other, strengthening each other. توی کلیسا با همدیگه کار کنیم، سخت تلاش کنیم، تعلیم بدیم و به همدیگه قوت قلب بدیم. To put effort into serving each other, helping each other and serving the church. و برای خدمت کردن و کمک کردن به ایمانداران کلیسا تلاشمون رو بکنیم.
So is that our main focus? آیا این واقعاً تمرکز اصلی زندگی ماست؟ Are our lives really committed to building the church through preaching, through work, through study, through helping, through everything? آیا واقعاً زندگیمون رو وقف این کار کردیم و با مطالعه کلام و بشارت دادن و دعا کردن این تعهدمون رو داریم انجام میدیم؟ Or are we like the Jews in Jerusalem? یا مثل این بنی اسرائیلیم که در اورشلیم رو دست از کار برداشتن؟ Are we just saying, we don't want to do that now, we'll focus on our own houses or our own lives? آیا مثل اونها فقط تمرکزمون رو گذاشتیم رو خونه های خودمون و زندگی خودمون و به خودمون میگیم که حالا وقت ساختن خانه خدا نیست و رو زندگی خودم تمرکز کنم؟ Maybe I'll go to church occasionally, but I want to work on my job, my house, my money, my car. آیا با خودمون میگیم که حالا بعداً کلیسا میرم، فعلا وقت بذارم برای شغل و زندگی و کار و خونه خودم؟ If that's what we're like, then God is not happy with us either. اگر ما اینطور رفتار کنیم خدا از دست ما هم خوشنود نخواهد بود، مثل این چیزی که اینجا خوندیم. The main focus on our lives should be how we can worship God and build his house up. اصلی ترین هدف زندگی ماها باید به خدا و ساختن معبد و خانه خدا باشه. Serving and working for the church should be a real huge part of our life. یعنی خدمت کردن به کلیسا و رفتن به کلیسا و کمک کردن در کلیسا باید اصلی ترین بخش هدف زندگی ما باشه. And if it isn't, then we're not doing the right things. اگر اینطور نیست و هدف اصلی زندگی ما اینهایی که گفتیم نیست، در حقیقت اون طوری که خدا از ما میخواد رفتار نمی‌کنیم. So as Haggai told the people, let's all think about our ways and how we serve God. پس همونطوری که حجه نبی اینجا اینطور به بنی اسرائیل گفت، بیاین ما هم فکر کنیم ببینیم ما چه کارهایی میکنیم و چطور به دیگران خدمت میکنیم. Thank you. مرسی که تماشا کردید.